سلام، من جاوید هستم. به مجموعه 10 قسمتی افغانستان از درانی تا امروز خوش آمدید. در این 10 قسمت بر اساس اسناد آرشیوی و منابع معتبر مرور خواهیم داشت بر تاریخ افغانستان از تأسیس امپراتوری درانی تا به امروز. قسمت اول، زایش امپراتوری درانی و تأسیس افغانستان از لویجرگه 1747 تا مرگ احمد شاه درانی. در نیمه سده 18 میلادی، سرزمینی که امروز افغانستان می‌نامیم نه یک کشور بود و نه یک امپراتوری. چنانچه که نبی میثاق در کتاب افغانستان شکنندگی سیاسی و دخالت خارجی می‌نویسد، این سرزمین میان سه قدرت بزرگ تقسیم شده بود: صفویان در غرب، گورکانیان هند در شرق و خاننشین‌های ازبک در شمال. قبایل پشتون، هزاره، تاجیک، ازبک و دیگر اقوام هر یک در دره‌ها و کوهستان‌های خود زندگی می‌کردند. و به گفته ماند استوارت الفینستون، دیپلمات بریتانیایی که در سال 1815 سفرنامه مفصل خود را منتشر کرد، هیچ دولت مرکزی وجود نداشت. اما در سال 1747 رویدادی رخ داد که همه چیز را دگرگون کرد. رویدادی که منجر به تأسیس اولین دولت متحد افغانی شد. اما وضعیت منطقه پیش از سال 1747 چگونه بود؟ برای درک اهمیت این رویداد باید نگاهی به وضعیت منطقه در آن روزگار بیندازیم. امپراتوری صفوی که بیش از 2 قرن بر ایران و بخش‌های بزرگی از افغانستان امروزی حکومت کرده بود، در اوایل قرن 18 از درون فرو پاشید. بر اساس روایت نبی میثاق، محمود هوتکی رهبر قبیله غلزایی پشتون در سال 1722 اصفهان را تصرف کرد و پایان صفویان را رقم زد. اما سلطه هوتکی دیری نپایید. نادرشاه افشار که از خراسان برخاسته بود، افغانها را بیرون راند و امپراتوری عظیمی از دجله تا سند بنا کرد. به نوشته جان وارنک در کتاب متحد امپراتوری، با مرگ نادرشاه در سال 1747 امپراتوری او مانند خانه‌ای از هم پاشید. ایران گرفتار جنگ‌های داخلی شد. هند نیز در آشوب فرو رفت. در این خلأ قدرت، قبایل پشتون که قرنها در مناطق قندهار، کابل و پشاور زندگی می‌کردند، فرصت را برای تشکیل دولتی مستقل غنیمت شمردند. آرشیو بریتانیا در گاه شمار خود تاکید می‌کند که آنها به این نتیجه رسیدند که تنها با اتحاد می‌توانند از استقلال خود دفاع کنند و از دستاندازی همسایگان قدرتمند در امان باشند. خب، حال ببینیم که در این شرایط کسی به نام احمد شاه ابدالی چطور حکومت خودش را تأسیس کرد. در نزدیکی قندهار، در محلی که هنوز همشیر سرخ نامیده می شود، سران قبایل پشتون گرد آمدند. دانشگاه کالیفرنیا در مجموعه پیش از طالبان گزارش مفصلی از این گردهمایی به دست می دهد. این گردهمایی را لویجرگه می گویند. بزرگترین شورای سنتی که در آن قبایل برای تصمیم گیری درباره سرنوشت جمعی خود گرد می آیند. به گفته همان منبع، روزها گفتگو شد و جرگه 8 بار بدون انتخاب پادشاه به پایان رسید. برخی از ریش سفیدان خواهان پادشاهی از قبیله قدرتمند پوپلزی بودند. برخی دیگر بر رهبری از قبیله بارکزی اصرار داشتند. اما سرانجام اتفاقی غیر منتظره افتاد. جوانی 25 ساله از قبیله ابدالی به نام احمد خان انتخاب شد. ماند استوارت الفینستون
در سفرنامه خود می نویسد آنها به رسم اجداد خود دور آتش نشستند و احمد خان ابدالی را که جوانی 25 ساله بود به پادشاهی برگزیدند. دانشگاه کالیفرنیا به نقل از منابع کهن روایت می کند که درویشی به نام صابر شاه دسته ای از گندم بر سر احمد خان نهاند و او را شاه خواند. نمادی ساده اما پر از معنای مشروعیت معنوی. احمد خان از آن پس احمد شاه درانی نام گرفت. دایره المعارف بریتانیا نسخه سال 1911 توضیح می‌دهد که درانی به معنای مرغارید است، لقبی که او به قبیله‌اش بخشید. نکته رو باید در نظر گرفت. این جوان 25 ساله در زمان نادرشاه از مطمئن ترین و با نفوذترین افراد نزدیک به نادرشاه بود. احمد شاه هرچند از ثروتمندترین یا قدرتمندترین قبیله ها نبود، اما نبی میثاق تاکید میکند که او دو چیز داشت که دیگران نداشتند: یک، خرد سیاسی و دو، شمشیر. او توانست در مدت کوتاهی میان قبایل اتحاد ایجاد کند و پایه‌های دولتی را بگذارد که بعدها به امپراتوری دورانی مشهور شد. دانشگاه کالیفرنیا می‌نویسد که انتخاب او نشان می‌داد که در آن روزگار شایستگی و کاریزما گاه از اعتبار و ثروت هم مهمتر بود. ببینیم که گسترش این امپراتوری تا کجا بود. احمد شاه در کمتر از 10 سال یکی از بزرگترین امپراتوری‌های آسیا را بنا کرد. بر اساس گاه شمار آرشیو بریتانیا او هند را 8 بار به تاراج برد، اما مهمترین رویداد نظامی او نبرد سوم پانیپت در سال 1761 بود. اسناد آرشیو هند شرقی در گزارش خود نوشتند افغانها با انضباط غیر منتظره‌ای جنگیدند و احمد شاه هم خود در خط مقدم بود. دایره المعارف بریتانیا می‌افزاید که پیروزی در پانیپت مسیر تاریخ شبه قاره را برای همیشه تغییر داد، اما احمد شاه پایتخت خود را نه در دهلی بلکه در قندهار بنا کرد. جان وارناک توضیح می‌دهد که او می‌دانست نگه داشتن هند برای همیشه ممکن نیست. بازگشت و افغانستان را مرکز قدرت خود ساخت. این انتخاب ماهیت دولت افغانستان را برای همیشه شکل داد. کشوری که دروازه جنوبی آسیاست اما هرگز در دشت‌های هند گم نشد. به روایت نبی میثاق، امپراتوری احمدشاه از خراسان در غرب تا پنجاب و سند در شرق، از آمودریا در شمال تا دریای عمان در جنوب گسترده بود. هرات، کابل، قندهار و غزنی شهرهای اصلی این امپراتوری بودند. اما نگاهی بیاندازیم به زندگی مردم عادی. برای مردم عادی تأسیس امپراتوری دو چهره داشت. از یک سو تجارت در امنیت نسبی جریان یافت. بازرگانی از کشور چک در سفرنامه خود در سال 1758 می نویسد کابل شهری است پر جمعیت و بازارش از هر سوی کالا دارد. مردمش سخت‌کوش و مهمان نوازند. الفینستون نیز در سفرنامه‌اش از عبور کاروان‌های تجاری از خراسان، پنجاب و سند از راه کابل سخن می‌گوید. از سوی دیگر مالیات‌های سنگین و لشکرکشی‌های مکرر دهقانان را به فقر می‌کشاند. نبی میثاق اشاره می‌کند که احمدشاه برای تأمین هزینه سپاه خود مجبور بود از کشاورزان مالیات بگیرد. محصول گندم و جو در دره‌های حاصلخیز هلمند و کابل به دست می آمد، اما بخش بزرگی از آن صرف ارتش می شد. در این میان نقش زنان در جامعه روستایی کمتر در منابع ثبت شده، اما الفینستون در کتاب خود از زبان مردم محلی روایت می کند که زنان در کنار مردان در مزارع کار می کردند، فرش می بافتند و در خانه ها تولیدات دستی داشتند. متاسفانه آنها بخش خاموش اما حیاتی اقتصاد بودند. حال ببینیم چه چالش‌های داخلی وجود داشت. احمدشاه می‌دانست که قدرتش بر اتحاد قبایل استوار است.
به گفته نبی میثاق او سیستم مشاوره قبیله‌ای را حفظ کرد، اما همیشه وابستگی نقطه ضعف بود. هر بار که به لشکرکشی میرفت رقیبان داخلی سر بلند میکردند. پسران و برادران او نیز همواره در صف اول رقیبان بودند. احمدشاه می‌دانست که قدرتش بر اتحاد قبایل استوار است. با گفته نبی میثاق او سیستم مشاور قبیله‌ای را حفظ کرد، اما همین وابستگی نقطه ضعف او بود. هر بار که به لشکرکشی میرفت رقیبان داخلی سر بلند میکردند. پسران و برادرانش هم همواره در صف اول رقیبان بودند. الفینستون در توصیف ساختار قبایل می‌نویسد که هزارها تاجیکان و ازبکان در امپراتوری زندگی میکردند، اما اقتدار واقعی در دست پشتونهای درانی بود. نبی میثاق تاکید میکند که این عدم توازن بعدها به بحران هویتی و قومی انجامید که متاسفانه تا امروز هم ادامه دارد. رقابت بر سر جانشینی از همان زمان آغاز شد. بر اساس گاه شمار آرشیو بریتانیا، احمدشاه در سال 1722 درگذشت و پسرش تیمورشاه با مخالفت‌های عموها و دیگر مدعیان روبرو شد. با این حال تیمورشاه توانست قدرت را حفظ کند و پایتخت را از قندهار به کابل منتقل کند. تصمیمی که کابل را برای همیشه مرکز سیاسی افغانستان ساخت. حال نگاهی بیندازیم به میراث احمدشاه. بر اساس اسناد آرشیو وزارت امور خارجه بریتانیا، احمدشاه درانی در سال 1772 در شهر قندهار درگذشت. برخی از منابع نوشتند که او از بیماری بسیار سخت رنج می برد که گفته می شود سرطان بوده. اما احمدشاه درانی در حیات خود نشان داد که اقوام پراکنده می توانند زیر یک پرچم متحد شوند. نبی میثاق در مقدمه کتاب خود او را پدر ملت افغانستان خوانده است، عنوانی که تا امروز در سرود ملی افغانستان نیز زنده است. اما کشوری که او ساخت همواره آرام نبود. نبی میثاق در فصل دوم کتابش توضیح می‌دهد که پس از مرگ او جنگ‌های جانشینی درون خاندانی آغاز شد که تا زمان امیر محمد دوست خان ادامه یافت. با این حال ایده یک دولت متمرکز افغانی زاده همین دوران بود. در ویدئوی بعد خواهیم دید که چگونه دولت تازه تأسیس در میانه بازی بزرگ میان روسیه و بریتانیا گرفتار شد و چگونه دو جنگ خونین با بریتانیا مسیر تاریخ افغانستان را برای همیشه تغییر داد. ممنون که با من همراه بودین و تا برنامه بعد خدا نگهدار.